تشخیص است. یعنی بسیار مهم است که ما به حساب ستاره با چند رقم میتونیم در خط تشخیص کنیم. عنوانکش اینجا نوشته میکنم که در خط تشخیص یک ست ها معمولاً با دو رقم یا با دو شیوه در خط تشخیص میشن. نوشته میکنم یک طریقه فهرست نمودن یا لست کردن و دوم طریقش طریقه البته ذکر خواص مشترک درخم. یعنی اردیدی در یاد بسیار استفاده از امی داره. طریقه اولش طور مثال مثال برای شما بگویم که بهتر شما بتونید بفهمید. مثلا اگر ما بگویم که ست ایام هفته شما ذکر کنید، همین ست شما نوشته کنید، ذکر نام روزهای هفته، ذکر نامهای روزهای هفته، این را میتونم با دو طریقه یعنی با دو شیوه در خط میره تشخیص کنم. یک طریقه فهرست نمودن یا لست کردن. اگر من این ست ست ای بنامم، ای مساوی میشه با نوشته میکنم که البته ستش شنبه یک شنبه دو شنبه سه شنبه چهار شنبه پنج شنبه و جمعه. ببینین این طریقه طریقه لست شد، یعنی تمام ایام هفته رو براتون لست کردم. اما اگر بگیم ذکر خواص مشترک، دو صورت با دیگه قوس استفاده نمی کنیم، نوشته می کنیم که ذکر خواص مشترک ای مساوی می شود ست ایام هفته. این معمول است ایام هفته در هر جایی که باشه فهمیده میشه که نمی داره خط روز شنبه یک شنبه دو، یعنی نمی داره خط یک دو سه چهار پنج شش هفت روز در بر می گیره. ضروری نیست که مرز کنیم به این دو طریقه. یا اگر مثال دیگر از نگاهی در خط عددی نوشته کنم، در اون صورت نوشته می کنم که مثلا ست عدادی رو نوشته کنم، عداد شمارش که از پنج کوچک باشه. پس در اون صورت با طریقه اول باز نوشته می کنم ایست اگر بی بنامم، یعنی باز تکرار می کنم که ست شمارش اعداد، تعداد اعدادی رو نوشته کنین که از عدد پنج کوچک باشه. با طریقه اول با طریقه فرست نمودم نوشته می کنم که از پنج وقتی کوچک باشه شمارش اعداد یکی دو سه و چهار است، یعنی از پنج کوچک اعداد شمارش است. یا اگر توسط دیگر خواص مشترک نوشته کنم، در این صورت نوشته می کنم که با طریقه دوم با ذکر خواص مشترک نوشته می کنم که بی مساوی می شود قوس اکس، یعنی اکس اگر در مجموع تمام اعداد در بر بگیره اکس طور است که اکس در حقیقت شامل اعداد چی باشه؟ اعداد شمارش باشه که او را شما به حساب بگیرسیم نجرم نمبر بگیریم. اکس شامل اعداد طبیعی و چی باشه؟ اینمی اکس کوچک از چند باشه؟ کوچک از پنج باشه. این ای طریقه دومش طریقه ذکر خواص مشترک عناصر است. میدونیم همچون مسائل در خط در بخش اعداد اولیه در بس و مسائل دیگه میتونیم در خط ضرورتش نظر به جایی که در خط ضرورت است که ما به ذکر لست کردن بگیریم و یا در بخش ضرورت است که توسط ذکر خواص مشترک شد. خب البته تشخیص یک ستا فهمیدیم. حالا باید بفهمیم که ستهای معادل کدام ستا را میگم. نوشته میکنم ستهای معادل ستهای معادل این ستهای معادل معمولا به علامت چی نشان میتن نوشته میکنم علامت به این سه به این دو طریقه، یعنی ادرام نشان میتن یا بالای شک طریقه بیشه به این دو علامت ستهای معادل نشان میتن. اگر آن ستهای معادل را تعریف کنیم ستهای معادل دارای کدام ستها را معادل میگم، ببینیم بسیار ساده است. یعنی معادل به معنی از این که دو تا از نگاه تعداد عناصر با هم مساوی باشه ولی دارای عین عناصر نباشه، فقط تعداد عناصرشان با هم مساوی باشه. مثلا دو ستا نوشته میکنم برای شما، یکی ستا نوشته میکنم که اعداد اولیه در حقیقت از پنج کوچک باشه. مثلا او ستا نوشته کنم ست A
مساوی می شود. دو البته سه باشد. ببینید سه تعداد اولیه که در خط از پنج کوچک باشد. عدد دو و سه است. و همچنان سه تا دیگر نوشته می کنم که سه تا بی باشد مساوی می شود. دو حرف اول کوچک انگلیسی باشه، یعنی باشه این و بی. حالا میبینیم این دو سطح ای و بی که در خط معادل است، چه معنا که ای هم دارای دو عنصر است، دو و سه، او هم ای و بی دارای دو عنصر است که حساب کنیم یک دو عنصر و ای و بی دو عنصر. بنابراین سطح ای با بی مساوی است، معادل است ببخشید، یعنی به این معنایی که دارای دو عنصر است. علامت چطور نوشته میکنم که ای در خط معادل است با بی، یا نوشته میکنم ای معادل است با سطح بی. بسیار خوب، سطح های معادل در خط حتما شما پرسان میگیرین سطح های مساوی خیلی چطور گفتن میشن. حالا من سطح های مساوی رو برداد تشتیه میکنم، سطح های مساوی کدام سطح هست؟ نوشته میکنم سطح های مساوی. حالا سطح های مساوی به کدام سطح ها گفتن میشن؟ هرگاه دو سطح دارای عین تعداد عناصر و با هم مساوی باشن، او در خط دو سطح با هم مساوی گفته میشن، هم از نگاه تعداد هم از نگاه مساوی بودنش. مثلا در اینجا سطح دو مساوی، مثلا سطح M و N در نظر بگیرم. اگر سطح M مساوی باشه با دو سه عدد جفت مسلسل دو چهار شش باشه و در خط سطح N هم مساوی باشه با شش چهار دو، دیده میشه که از نگاه تعداد همی داره سه عنصر است، یعنی یک عنصر، دو عنصر و سه عنصر، و هم سطح N هم در حقیقت داره سه عنصر است که عبارت از 6 4 و 2 است. حالا ببینید در هر دو 2 4 6 است، در این 2 4 6 است. بنان پس از نگاه تعداد و از نگاه عین عناصر با هم مساوی است، بنان این سه تا با هم مساوی است. بنابراین نوشته می کنیم که سطح M مساوی میشه با سطح N. خوب واضح دیده میشه که اینجا نگاه تعداد سطح معادل است با هم مساوی است، ولی در اینجا هم دارای تعداد مساوی است و هم در حقیقت عین عناصر دارا میباشه. این بود سطح مساوی.